بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید تا ما هم در برنامه بعدی در خدمت شما بینندگان عزیز و محترممون باشیم. سوالاتی که همکنون در دست بنده قرار داره و برنامه‌مون رو انشالله باش آغاز میکنیم. اولین سوالش اینه که خویشاوندانی که نفقه اونها واجب میشه ما چطوری میتونیم بشناسیمشون یا چه کسانی میتونن باشن؟ و بله، میدونید که نفقه یعنی اون مخارجی که شریعت بر شما لازم گردونده که طبق عرف معمول میبایستی به اونها بپردازید و شما اگر سر باز زده باشین میتونن ایشون شکایت کنند و حق رو به طریق قانون از شما بگیرن. درسته؟ یعنی و همچنین حالا اگر مسئله قانون هم نباشه، مسئله ایمانداری باشه، شما در محضر خداوند عزوجل مقصر هستید که به این امر و به این وظیفه انجام چه عمل نکردین. این میشه اون نفقه. در شریعت طبعا نه این که تنها خودتون بلکه افرادهایی که به شما وابسته هستند شما میبایستید مخارج یومیه اونها رو حتما چکار کنید؟ متحمل بشین. و این افرادهایی هستند که شریعت به هر حال چه در قرآن و چه در سنت به اونها اشاره کرده. خداوند در قرآن میفرماید درباره همسر که سفارش بکنه من و شما که اینکه و شوهران رو سفارش بکنه لینفق ذو سعة من سعته و من قدر علیه رزقه فلینفق مما آتاه الله لا یکلف الله نفسا الا ما آتاها سیجعل الله بعد عسر یسرا. یعنی این که اون کسانی که به هر حال خدا بهشون داده دستشون باز هست بایستی به اون اندازه که توان دارن به عرف هست. یعنی چیه؟ انفاق کنن براشون، یعنی برای همسرانشون. اون کسی که به هر حال دست تنگ شده و یکم قدر و اندازش به هر حال کمتر هست درآمدش، اونم به اندازه تواناییش. هر کس به اندازه‌ای که اون چی خدا بهشون داده مکلف هستن. درسته؟ اینطور نیست که شریعت معناش اینه که اینطور نیست که شریعت قرار باشه به عنوان مثال روزی 100,000 تومان حتما میبایست خرج خانه و خانم و اینا بشه. حالا چه اون کس که داره چه اون کس که نداره، نه خیر، چون چیزی نیست. هر کس به اندازه وسعی که داره میتونه چه کار کنه. پس اون کسانی که نفقه را میپردازن، در حدیث هست که ابدأ به نفسک، اول چی؟ به خودت برس، خودت رو سیر نگه بدار، برای خودت صرفش برای خودت باشه. درسته؟ ثم بمن تعول، سپس کسانی که شما عهده‌دار نفقشون هستین، اونایی که عیال شما هستن، اونایی که به هر حال شما متحمل شدید که نفقشون میپردازین، که عبارتند از که همسر، اعضای خانواده دیگه، اهلتون. اهل یعنی همسر و فرزندان. اینها شما میبایستی بهشون بپردازین. چنانچه در حدیث هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید ابدأ بنفسک فتصدق علیها فان فضل شیء فلاهلک. میگه که اول برای خودت صرف کن، یعنی حالا لباس و غذا و اینها فراهم کن و بعد حالا یعنی درجات داره بیان میکنه، بعد به خانوادت برس. خب اگر از اینها زیاد شد دیگه اون کسانی که حالا هستن قرابت شما هستن، یعنی فرزندان. اهل وقتی گفت یعنی همسر و فرزندان، بعد چیه؟ قرابت یعنی حالا برادران و اینها، یعنی پدر و مادر و بعد میاد برادران اینا. اما اینا هر کس داره یک شروطی هست. حالا شما که خودتون خب دی شروطی نداره، برای خانومتون هم شروطی نیست، لازم هست، واجب هست. شما اون چیزی که دارید برای خودتون و خانومتون حتما بذارید و باید با هم به هر حال بگذرونید. اما برای
فرزندان خب اونایی که کوچیک هستن که طبعا اونا شرط و شروطی نداره، به هر حال شما وظیفتون هست که براشون چیکار کنید؟ فراهم کنید. اما بچه‌هایی که حالا دیگر بچه‌ها که به حد تکلیف رسیدن، آیا واجب شما هست که بهشون بدین یا نه؟ اینها فقها شروط قرار دادن. اگر اینها فقیر باشن، نداشته باشن، معنی کار ثابتی ندارن. این روزها زیاد هست، می‌بینید اکثر فرزندان ما میدونید که به حد بلوغ رسیدن و خب توان کاری هم دارن، اما محصلن، دانشجو هستن، درسته؟ یا به هر حال کاری که مناسب باشه پیدا نکرده، درسته؟ پس الان در همینجا، در همین زمره قرار میگیره که میبایستی من و شما چیکار کنیم؟ دعمشون کنیم، یعنی بهشون بپردازیم، کمکشون کنیم. خب انفاق اینجا معمولا چقدر باشه؟ یعنی اون چیزی که عرف هست از خوردن و نوشیدن و لباس پوشیدن و اینا. اینطور نیست که حتما فلان ماشین شما براش فراهم کنید، این واجب شما نیست آخه، درسته؟ حتما فلان موتورسیکلت باید داشته باشه، نه خیر. واجب شما اون چیزی که عرف، یعنی خوردن و نوشیدن و پوشیدن و این مسائل ها. خب یک شرطش اینه که پسر بچه چی باشه؟ فقیر باشه. ثانیاً شما داشته باشین، یعنی از حد، حالا که معمولا اینطوره همه با هم میخورن دیگه، حالا خودش و خانمش و بچه‌هاش با هم میخورن دیگه. طبیعیه است که نمیتونه بگی بخور اول خودت بخور بعد خانمت بده، بعد حالا اگه زیاد شد بده به بچه‌ت. نه، معمولا حالا به هر حال این شروطی هست که برای فرزند گفتن. همچنین بعد از فرزندان این والدین هستن که باز هم چیه؟ واجب من و شماست که نفقه‌شون رو بدیم، غذاهاشون رو بدیم، مصارفشون رو بدیم. امروزه دیگه به هر حال پول برق و آب و اینا هست، مخارج منزل شخصی، تلفنشون هست. اینا طبعا برای من و شما، برای فرزندان چیه؟ واجبه که بهشون بدیم اگر نداشته باشن. شروط هست. اگر خودشون فقیر باشن. اینطور نباشه که حالا خودش تاجر هست داره میگه اما چون من پدر شما هستم بعد منم بپردازین. نه، اینطور نیست، بلکه اگر نداشته باشه شرطه. اگر داشته باشه، غنی باشه، که دیگه خودش باید بپردازه برای خودش. هر کسی مستقل دیگه، درسته؟ بعد ازشون اقارب هستن که زمانی واجب میشه که اینها باز نداشته باشن. شما غنی باشین. دومش هست. سومیش که شما یعنی غنی بودنتون بیشتر هست، یعنی ثابت هست، مشخصه که شما برای مصارف خودتون و کسانی که دیگه دارین از فرزندان و پدر و مادر، بازم الحمدلله چیه؟ خداوند سعی رزق داده بهتون و شما دارید و میتونید به کمک کنید، به دست بزنید زیر بار این برادرانتون که محتاج هستن، شاید مدیون باشن. پس اینها هم بازم چیه؟ شما میتونید و این لازمه که انسان بهشون بده. بله. حالا میدونم که اما یک سوالی که معمولا در این باب مطرح میشه، آیا که در حدیثی است که انت و مالک لابیک، یعنی تو و مال پدرت هست، پدرت میتونه درش تصرف کنه. این طبق عرف هست و طبق یک اصوله. اینطور نیست که حالا شما هر چی داشته باشین در تحت تصرف پدر قرار داده و پدر میتونه درش تصرف کنه به اون نحوی که خودش بخواد، یعنی ببخشه و بفروشه و این کار و اون کار. نه، انت و مالک لابیک یعنی شما و مالتون در اختیار پدرتون هستید که مایحتاج خودش رو ازش برداره، حتی بدون اجازه شما. اون چیزی که براش چیه؟ لازم هست برای زندگی کردن، برای معیشتش، نه برای فضل و بخشش و به دیگری دادن و یکی از برادران تو به هر حال دادن و بخشیدن به برادر و خواهرتون، اما این از مال شما بهشون بده. نه، برای خودش، که اونم طبق عرف، اون چیزی که معروف هست، اون چیزی که رسم هست، اون چیزی که عادت هست. حالا اینطور نیست که به عنوان مثال بگی که من حالا لباس براش تهیه نمی کنم. خب نه، نمیشه که، درسته؟ یا پول برقشو من نمیدم. خب طبیعی است که میبایستی پرداخت بشه پول برق آبش، درسته؟ شما هم دارید. پس ایشون میتونن تصرف کنن در این حد. اما این که اون چیزی که شما دارید
از ممتلکاتتون و از درآمدتون و از ذخایر که دارین و اینها ایشون میتونن درش تصرف کنن و ببخشه و بذل کنه و به هر کسی بخواد بده و شما نتونید کاری کنید، نه، چنین چیزی نیست. و علما این رو طبعا بیان کردن که ایشون برای مصروفات شخصی خودش و اون چیزی که لازم داره میتونه تصرف کنه. درسته؟ انت و مالک لابیک، یعنی در اون چیزی که نیاز داره بهش. مادر، پدر اون چیزی که نیاز دارن و در مصروفات زندگی بهش محتاج هستن، میبایستی بهش پرداخت کرد، اما اضافه بر این دیگه نه. سوال دوم ما میگه که شنیدم که عمره در رمضان با حج برابره و این میشه توضیحات یعنی چی؟ بله انشاءالله. در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که به هر حال از حج برگشتن، یک خانومی از انصار، میدونید که خود طبعا اونجا اهل یک شهر بودن دیگه و اون مدینه به اون صورت بزرگ نبوده و همه میدونید که ما در یک روستایی که حالا شاید 4-5 هزار نفر هم که باشن، حتی بیشتر، معمولا همه همدیگه رو میشناسیم. درسته؟ خانواده تن، عائله، چند تا عائله خانواده هستن، چند تا قبیله هستن، چی کسی از کدام قبیله هست، همه همدیگه رو میشناسن. درسته؟ و جز که رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی یکی از خانم از انصار رو میبینه میگه که خب شما تو حج نبودین، خیر باشه. میگه که بر علتش رو بیان میکنه که ما به هر حال وسیله سواری شتر ما 2 تا بیشتر نداشتیم، پدر بچه ها ایشون با فرزندشون حج بودن، با شما ما در اینجا به هر حال موندیم. رسول میفرماید که شما در عمره انجام بدین در ماه رمضان، چیه؟ ثواب اجر، ثواب حج میبرین، ثواب حج میبرین. اینجاست که اگر رمضان اومد میگه فاذا جاء رمضان فاعتمری فان عمره فيه تعدل حجه. اگر که یک عمره در ماه رمضان چیه؟ برابر با یک حج هست. این حدیث طبعا حدیث صحیح است، متفق علیه هست و بیانگر اجر و ثواب این کار هست که کسی عبادتی رو انجام بده، یعنی عبادت عمره رو در ماه مبارک رمضان چیکار میکنه؟ ثوابش چیه؟ زیاد هست. این ما داریم احادیث دیگری هم داریم که کسی که میگه که قل هو الله خوندن ثلث قرآن هست. درسته؟ یعنی کسی که مانند این که کسی ثلث قرآن بخونه، یعنی 10 جز قرآن بخونه، ثوابش برابر با قل هو الله خوندنه. کسی که 3 بار قل هو الله خونده مثل این که اجر ختم قرآن براش نوشته شده باشه. درسته؟ اینها هست، روایت اومده و وجود داره، اما این نیست که بگیم در احکام جای اون رو میگیره، در ظاهر جای اون رو میگیره. نه، مثلا بگیم که کسی که عمره در ماه مبارک رمضان انجام بده دیگه حج انجام داده باشه، دیگه حج ازش ساقط شده باشه. نه، چنین چیزی نیست. حج طبعا جای خودش داره، یک رکن هست، یک فریضه هست، حتما میبایستی انجام بگیره، باید به جا بیاد برای کسانی که استطاعت داشته باشن، شروطش داشته باشن، حتما میبایستی انجام بگیره. حالا کسی 10 بارم عمره انجام بده در ماه مبارک رمضان، فقط افزایش ثواب هست، افزایش اجر هست. درسته؟ اما اینکه در احکام بتونه جای اون رو بگیره، نه. حج دارای اعمالی است که مربوط به خودش هست و اجر و جوابش و اجر و ثوابش هیچ کس نمیدونه مگر الله تبارک و تعالی. درسته؟ و میدونید که حج مبرور جزایی نداره مگر چی؟ الا الجنه، او کما قال صلی الله علیه و سلم. ظاهرا ما یک برنامه داریم، بعد از این برنامه مطلب رو دنبال میکنیم. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به بحثی که داشتیم درباره عمره انجام دادن در ماه مبارک رمضان که اجر و ثوابش زیاد هست یا مساوی است با عمل حج. خدمت عرض شد که بله، حدیث صحیح هست، متفق علیه هست، اما این بیانگر اجر و ثواب هست، عظمت این کار هست، این عمل هست که در این ماه مبارک رمضان چیه؟ صورت میپذیره. اولا ماه عبادت هست،
شبها شبهای با برکتی است که من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه و همچنین عمل عمره هم در این ماه انجام میگیره و در این مکان مقدس طبعا چی ضریب پیدا میکنه و اینجاست که اجر ثواب بیشتر میشه، اما جایگزین نمیتونه باشه. ببین این که مثلش هست برابری میکنه در اجر ثوابش، خب حرف دیگری است. این که جایگزین اون باشه، نه، چنین چیزی نیست، جایگزین نیست، اون اجر خاص خودش داره و هیچ عبادتی به طبعا برای اون در انجام اون بهش نمیرسه. ببینید شاید والله اعلم علتش باز بیانگر این باشه. ببینید کسی که عمل نیکی رو انجام بده اجرش 10 به نص قرآن الی 700 الی 700 برابر هست، چنانچه در احادیث صحیح اومده روایت هست. پس عمل خوبی احتمال داره که افزایش پیدا میکنه تا 700 بار. گفته که عمره انجام داده شده در ماه مبارک رمضان، طبعا این با ضریبش که انجام بشه میگیم که شاید تعبیرش به این صورت باشه که برابر است با عمل یک حج بدون ضریب. درسته؟ وقتی یک عمل حج انجام بگیره چقدر اجر ثواب نوشته بشه بدون که ضریب بشه. حالا معمولا الحسنات چیه؟ به 10 امثال هست دیگه. حالا اگه یک حسنه طبعا انجام بپذیره و 10 امثال نباشه، درسته؟ اجر کامل یک حج چقدر هست؟ بگه عمره انجام دادن در ماه مبارک رمضان شاید برابر کنه با اجر اون. اما اگر کسی حج انجام بده طبعا که الحسنة ب10 امثالها یا الی 700 ضعف بشه، خب طبعا اینجا دیگه هیچ چیزی به مانند حج نمیتونه باشه. والله اعلم. سوال بعدی ما بله که میفرماید سوال کننده ما سوال زیبایی است و اونی که میگه اگر کسی شاید زمانی که فرستادن در ماه مبارک رمضان بوده سوالشون، و به این صورتی که میگه اگر کسی بعد از عصر بخوابه، خب بعد از عصر بخوابه و بلند نشه تا اینکه یعنی تا نیمه روز بعد، درسته؟ تا نیمه روز بعد، حالا این روزه اون درست هست یا نه؟ متوجه شد سوالشون به این صورت که امروز عصرشون خواب رفتن، حالا به هر حال به علت سنگینی خوابی که ایشون دارن که به هر حال کسی بلندش نکرده، متوجه نشده، خسته بوده، به هر حال علت خوابیده تا اینکه تا فرداش که فکر کنید ساعت 9 و 10 صبح چیه بلند شده، شب کلا خواب بوده و بیدار نشده اصلا. خب میگه آیا این روزه درست هست یا نه؟ و البته ایشون نگفتن که من گفتم شاید رمضان فرستاده، روز ننوشته روزه سنت هست، روزه فرض هست. اما خب توضیح میدیم براشون ان شاءالله که روزه چه. ببین روزه ما دو نوع روزه داریم دیگه، گفتیم چنانچه میدونید روزه واجب هست، فرض هست و روزه تطوع و سنت. روزه واجب و فرض مانند ماه مبارک رمضان، مانند قضای ماه مبارک رمضان و همچنین روزه نذر، کسی نذر کرده باشه طبعا برای خودش واجب گردونده، معذرت میخوام، یا کفاره هست، درسته؟ کفاره که اون چیزی کفاره قتل هست، کفاره زهار هست، کفاره و دیگر کفارات که انسان باید انجام بده و واجبش هست که باید به جا بیاره. خب اینها فرض، همه فرض هستند دیگه، همه واجب هستند دیگه، درسته؟ حکمش فرق میکنه با روزهای سنت. روزه فرض طبعا خداوند میفرماید که حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط ثم اتموا الصیام الی اللیل. یعنی در یک آیه طولانی که زمان روزی گرفتن رو داره بیان میکنه، میگه که وکلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. شما بخورید و بیاشامید در شب تا اینکه فجر طلوع کنه، تا قبل از طلوع فجر. ثم اتموا الصیام. بعد چیه؟ روزتون رو چی کار کنید؟ میگه ادامه بدید، درسته؟ اون چیزی که
لازم هست نیت عبادت. رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک حدیثی میفرماید که من لم یبیت او من لم یجمع، در روایت زیاد اومده که من اللیل فلا صیام له او کما قال صلی الله علیه و سلم، میگه که کسی که در شب نیت روزه نداشته باشه روزه نداره. کسی که در شب تصمیم روزه گرفتن نداشته باشه نگیره چه روزش درست نیست. این برمیگرده به روزهای واجب و فرض. پس علما گفتن که روزه که انسان میگه روزه واجب حتما میبایستی در شب نیت داشته باشه. حالا برمیگردیم این که اگر این سوال ایشون در ماه مبارک رمضان بوده باشه، سوالشون در اینه مثلا یک روز ماه رمضان به این صورت حالا براش پیش اومد، روزه اون درست هست اون روز یا نه؟ علما بر اینن که جمهور علما بر اینن که روزه ماه مبارک رمضان هر روزش نیت بس مطلوب هست که نیت شبش انسان داشته باشه. یعنی در هر شب شما باید تجدید نیت کنید. در هر شب تجدید نیت داشته باشید. هر شب میبایستی شما نیت داشته باشید که فردا میخواید روزه برید. یک نیت در اول ماه کفایت نمیکنه. این رأی جمهور فقها و مذاهب اسلامیه که هر شب، زیرا که یک عبادت مستقل هر روز با روز بعدیش چیه؟ ربطی نداره. این روز انسان اگر خورد بقیه روزها چیه؟ باطل نمیشه. درسته؟ مستقله. پس اینجاست که پس هر شب نیت مستقل، عبادت مستقله، پس نیت مستقل هم داره. این رأی جمهور علماست. اما امام مالک رحمه الله یا مالکیه بر این هستن رحمهم الله جمیعا، این که چیه؟ اگر کسی اول ماه رمضان عبادتی که پشت سر هم باشه نیت داشته باشه برای اینکه این ماه رو روزه بگیره که کفایت میکنه، لازم کافی است. مگر اینکه حالت انقطاع پیش بیاد براش در وسط به هر حال حالا بستری بشه، بیمارستان نتونه روزه بره، 3-4 روز اومد خونه، حالا بهبود پیدا کرده، بعد از 10 روز به هر حال میخواد حالا روزش رو شروع کنه، طبعا اینجا میبایستی چیکار کنه؟ حالا باید نیت روزه داشته باشه دیگه، نیت کنه که فردا میخواد روزه بره. یه حالت انقطاع براش پیش اومده. حالا برمیگردیم که اگر رأی جمهور باشه این آقای که خواب افتاده روزش درست نیست، درسته؟ حتما باید قضا کنه. افضل اینه که انسان قضا کنه. افضل اینه که اگر این حالت برای شما پیش اومده شما چیکار کنید؟ روزتون رو حتما قضا کنید. تا اینکه به هر حال احترام گذاشته باشین به رأی. حالا اگر که به جا اومده که الحمدلله، اگر نیومدم شما بنا به رأی جمهور قضا کردین و گناه. این که حالا انسان اون روزه براش حساب نشده گناه نداره، طبعا گناه نداره، زیرا که این عمل از ایشون صادر نشده، آخه واقع شده براش، درست براش پیش اومده، خودش درش دخلی نداشته، درسته؟ بلکه برعکس شاید تصمیم داشته که روزه بگیره اما این براش پیش اومده دیگه، پس گناهی نداره و گناه براش نوشته نمیشه. اما روزه اون روز حتما چیکار کنه؟ بنابر این جمهور قضا میکنه، زیرا که در شب، حالا اگر شب بلند شد به هر حال یه آبی نوشید و بعد فکر کرد که حالا چیزی بخوره، گفت نه الان نمیخورم، یعنی چی؟ تصمیم داره که فردا روزه بره، میخواد چیزی بخوره دیگه، درسته؟ بعد خوابید، بلند شد تا فردا صبح، خب این درسته، روزش 100% روزه اون درسته، صحیح هست، زیرا که حالا آب نوشیدنش یا خوردنش یا فکر این که حالا چیزی بخوره تا صبح تشنه نشه و اینو گرسنه نمونه چیه؟ این همون نیت هست، یعنی که شون تصمیم دارن که چیکار کنه؟ روزه بگیره و این عملش کاملا درست است و صحیح هست و گناهی هم نداره. نسبت به اولی البته. بله، امیدوارم که به هر حال جوابشون رو گرفته باشن، زیاد طولانی نکنیم. برمیگردیم به یک سوالی که میگه که آیا با دیدن مسجد رسول صلی الله علیه و سلم در برنامه تلویزیونی و اینها یا عکسشون ببینه انسان بر رسول الله صلی الله علیه و سلم سلام کنه، این درست هست یا نه؟ خب ببینید، البته خب شاید هدف سوال کننده حالا تو ذهنم اومد اینه که شاید میگه که ببینید انسان وقتی که وارد مسجد رسول میشه و در مقابلش قرار میگیره، در مقابل قبر شریفشون صلوات الله و سلامه علیه قرار میگیره، میگه السلام علیک یا رسول الله، سلام میکنه، یعنی سلام مباشر در اصل، درسته؟
و رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که کسی بر من سلام کنه سلامش به من خواهد رسید و من جوابشون میدم. خداوند بهم روح برمیگردونه و من جوابشون میدم. این حدیث صحیحه. درسته؟ و همچنین در کنارشون حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه و همچنین بعدش حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ایشون سلام میکنن و براشون دعا میکنه. درسته؟ این یک سوال هست، اگر یک تعبیری که شاید منظورش این هست، اگر به این صورت باشه برمیگردیم این که اولا سلام این که السلام علیک یا رسول الله طبعا در مقابل در هنگام رسیدن بر قبر هست که سلام میکنه، سلام مباشر هست، اما نسبت به رسول با دیگران فرق میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم رد رسول الله صلی الله علیه و سلم چیه؟ یک دعا به حساب میاد برای من و شما. و وقتی که شما سلام میکنید السلام علیک یا رسول الله، در اصل نه تنها به حساب این که اوروشون رو خطاب کردین، بلکه یک دعا به حساب میاد که خداوند به هر حال سلام رسول الله صلی الله علیه و سلم برای شما بنویسه. اینه که اینجاست که چون سلام به ایشون خواهد رسید، موکلینی هستن که سلام و پیام و درود شما را به رسول الله صلی الله علیه و سلم میرسونند و رسول الله صلی الله علیه و سلم طبعا دعا میکنه و همچنین اگر صلوات باشه که من صلی علیه مرة صلی الله علیه بعشر است. درسته؟ پس علما بر اینند که نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم استثناء به نسبت به دیگران و این دعا به حساب میاد و جایز هست و مانع ایجاد نمیکنه. حالا در تلویزیون شما ببینید یا عکس مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم ببینید و شما بگید السلام علیک یا رسول الله، در اصل شما هدفتون چیه؟ هدفتون همون دعا هست بر رسول الله صلی الله علیه و سلم و این دعا هست برای خودتون که برگشت داشته باشه. درسته؟ پس این جایز دونستن و صحیح دونستن و صحیح است. اما همین سلام نسبت به کسان دیگه، حضرت حالا ابوبکر باشه، حضرت عمر باشه، این به خطاب در همین جا السلام علیک یا امیر المؤمنین یا خلیفه رسول الله صلی الله علیه و سلم و یا امیر المؤمنین، طبعا گفتن که اینها فقط براشون دعا کردن هست، اما از دور سلام به این صورت کردن که خطاب باشه خب مثل رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست و نمیتونه باشه. انسان این فقط مخصوص همون بالای سرشون هست، قبر هست که انسان در مقابل قبر قرار میگیره و این سلام میکنه و براشون دعا میکنه از خداوند عزوجل. این هست. اما صلوات بر رسول الله صلی الله علیه و سلم به دیگه این که انسان وقتی که عکس مسجد رو ببینه درود و سلام بفرسته و این مطلوبه. خودتون میدونید که این عبادته. خداوند در قرآن ما را دعوت کرده به این و فرموده ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. درسته؟ ای کسانی که ایمان آوردید بدونید که الله، ببین خداوند اول خودش جلو کرده، بعد ملائکتانش، بعد از من و شما خواسته که چیکار کنیم؟ حالا درود سلام بفرستیم، صلوات الله و سلامه علیه. درسته؟ پس این عبادته. این امر عبادته و لازمه که انسان همیشه وقتهایی گذاشته باشه برای صلوات. ظاهرا مهم برنامه داریم، بعضی برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به مطلبی که دنبال میکردیم، این که صلوات و درود بر رسول صلی الله علیه و سلم این عبادت هست و سزاواره که انسان وقت بذاره براش و به این مشغول بشه به صلوات بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. چنانچه روایت زیادی اومده که یکی میاد میگه که یا رسول الله من در عباداتی که دارم قسمتی جزیش رو میذارم برای شما، برای صلوات. رسول الله میفرماید خیلی خوب هست، اما اگر اضافه کنید بیشتره. میگه که یا رسول الله نصفش رو میذارم. میگه خوب هست اگر بیشتر بذارید بازم بهتره. میگه که خب 3/4 شو برای شما، یعنی تخصیص میدم به درود بر شما قبل از اینکه اون خواسته هم رو بگم. میگه که خوب هست بازم اگر بیشتر باشید براتون بهتره. میفرماید یا رسول الله عبادت ما کلن، دعا هم کلن رو برای شما قرار میدم، یعنی من اون چیزی که از خدا میخوام اصلا صرف نظر میکنم، فقط رسول الله میفرماید که اذن
بنابراین بعد از این میگه که چیه همت و غمی که داریم چیه برات برطرف میشه. درسته؟ اینجاست که مطلوب اینه و که انسان وقتی رو بذاره بر درود فرستادن بر رسول الله صلی الله علیه و حالا غیر از اینکه ما هنگام دعا صلوات میفرستیم براش، این که هنگامی که ذکر نام مبارکشون بشه ما صلوات میفرستیم، این مطلوبه که انسان لحظاتی رو از روزش و یا شبش چیه مختص قرار بده برای فرستادن درود بر رسول الله صلی الله علیه و زیرا که باز و اینه برای خودتونه، برای من خود، یعنی برای خودمون هست، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و در یک حدیث میفرماید که من صلی علیه مرة صلی الله علیه بها 10، کسی که یک بار بر صلوات بفرسته خداوند بر او 10 بار صلوات میفرسته. درسته؟ صلی الله علیه و آله و سلم. پس این عمومی هست. حالا این که شما تصویر مسجد رو، مسجد شریفشون رو، حرمشون رو در تلویزیون ببینید یا عکسش رو ببینید و صلوات بفرستید، به هر حال مشروع هست، صحیح هست، درست هست و زیرا که این اصل عبادت خودش چیه؟ مشروع هست و شما میتونید این کار رو انجام بدید و بلکه سزاواره که انسان همیشه به این فکر باشه. خدمتتون عرض کردم. میگه یک فرد توبه کرده و الان مال حرام خورده یا کاری کرده، هر چیزی کرده، میگه یه فرد بهش میگه که من شما رو نمیبخشم. حکم چیست؟ یعنی فردی که حالا مقصر بوده، در حق برادرش تقصیر داشته، حالا دیگه به خود اومده و توفیق عنایتش شده، توفیق پیدا کرده و برگشته چیکار کرده؟ توبه کرده، به خدا برگشته و توبه کرده. حالا اون صاحب میگه من شما رو نمیبخشم. آیا این گناهش بخشیده میشه یا بخشیده نمیشه؟ حکم چیست؟ ببینید توبه مطلوبه برای انسان همیشه انسان توبه رو میبایستی در حال امام عینیش باشه، اما جلو چشماش باشه که در هر کار خطایی صورت بپذیره، حالا در حق خدا و در حق بندگان خدا میبایستی سریع بخواد چیکار کنه؟ به هر حال عذرخواهی کنه، چه از خداوند عزوجل چه از بندگان خدا. این مطلوبه. درسته؟ انسان خطای خودش رو پاک میکنه دیگه و این مطلوبه. اما فرق میکنه وقتی که بین خودتون و خدای خودتون باشه، بین من و خدای ربم باشه، الله باشه، بین بنده باشه و بین خداوند عزوجل. خب طبعا این دیگه اگر شروطش فراهم بشه، با شروط این توبه صورت بپذیره، بدون شک مقبول هست. درسته؟ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. دعوت کرده که ما نباید مایوس بشیم. درسته یا نه؟ باید توبه کرد. درسته؟ ان الله یغفر الذنوب جمیعا. خداوند همه گناهان رو چیه؟ میآمرزه. طبعا اون چیزی که بین خودش باشه و بندش دیگه، یعنی خداوند از حق خودش میگذره جل جلاله. درسته؟ این مطلوبه. خب شروطش چیه؟ انسان پشیمون بشه، انسان تصمیم بگیره که بر نگرده از اون کاری که از این سر زده، به هر حال چیه؟ واقعا پشیمون باشه و حاضر نشه که به اون عمل بر بگرده. این هم جز شروط توبه هست دیگه. خب اما اگر بین در حق یک بنده انسان به هر حال خطایی انجام داده، خب تجاوزاتی داشته، یعنی مالی باشه، خب طبعا این حق شرط چهارم هست که ضمن که ایشون حالا پشیمون هستن، تصمیم بر بازگشت نگرفتن. درسته؟ همینا این حق هم باید چیکار کنه؟ باید برگردونه به صاحبش، به مالکش. حالا اون نمیخواد بپذیره، این دیگه حرفش جداست. اونشون حق ندارن که نپذیره، میگه که نه من میخوام اونو دیگه به هر حال از خدا میخوام که اونو گناه من از اون حرفش جداست. به هر حال شما اون حقی که مال شماست اگر به هر حال فرد آورده، میبایستی اینشون تحویل بگیرن و به هر حال ببخشدش و عذرشو بپذیره. به هر حال نادونی، جهالت و مسائل دیگه به هر حال بوده که حالا پیش اومده که دست به این کار زده. اما ببینید بعضی موقع حالا دعواها سر زمین هست. میدونید که افراد ها بیستن برای ملک و مال و اینها دارن دعوا میکنن و حقوق هم دیگه رو زیر پا میذارن. حالا دیگه پشیمون شده و میخواد بره حقشو
طلب عفو مسامحه کنه و اینا، حتما اینجا میبایستی حقشو بهش بده. زمینی که ایشون به هر حال ازش گرفته، حالا به ناحق، به رشوه، به شهاده زور، به هر چیزی که بوشه، که الان خودی متوجه هست که اشتباه کرده یا میخواد بره حلال کنه. حلال کردن اینطور نیست که، یا طلب عفو کردن اینطور نیست که فقط بره حالا گناهاش سوزانده بشه با طلب عفو از ایشون. نه خیر، بیبایست اون مال رو بهش برگردونه. درسته؟ اون مالی که گرفته، اون زمینی که گرفته، به هر حال ما این بایستی این مال رو از جمع مال خودش چیه بیرون کنه و به صاحبش برگردونه. این زمانی است که حالا دیگه طبعا فکر کنم یه طرف راضی بشه دیگه. درسته؟ اما این که شما فقط به مجرد این که حالا برای حلالیت میرید به طرفش، روز عید میخواد حلالم کنه ببخشید، اما ضمیرش پیش شماست یا ملکشون به هر حال کشیدین بالا، دیگه این طبعا حسابه نمیشه، این که عفو نمیشه. اگر بگم 100 بارم اگر بگی بازم درست نیست. حالا ببینید بعضی موقع حقا اون فرد بخواد مالشو بهش برگردونه. حالا فکر نکنید که مال یه پولی به هر حال زمان کار میکرده، شاید مبلغی زده، حالا خودش میدونه میخواد بهش برگردونه، اما نمیخواد بهش بگه که من این مال را شما دزدیدم. درسته؟ خب به هر حال به هر نحوی این رو به عنوان هدیه هم که بخواد بهش بده، خب قبول هست و صحیح هست. در مورد که این مال حرام از مال خودش باید جدا بشه، باید به مالکش برگرده. اگر خودش فوت کرده باشه چی؟ خب اگر فوت کرده باشه باید به میراث برانش داده بشه. آقا این به عنوان امانت پیش من بوده، من نداشتم، امروزه الان حالا رسیده و این مال شماست. خودتون میدونید هر طور تقسیم میکنید که طبق اصول شریعت. درسته اگر خودش فوت کرده باشه. اما اینکه کسی بگه من میخوام، حالا من روم نمیشه بهش برگردونم، یا نمیتونم به ورثه‌ش هم بدم، میخوام براش صدقه کنم، میخوام براش مسجد درست کنم. نه خیر، درست نیست. مال شما، این مال شما نیست که درش تصرف کنید. آخه درسته؟ این مال ایشون هست، مال خودش هست. این خودشی که داره برای مال خودش تصمیم باید بگیره، نه شما، نه من. درسته؟ شما حق صدقه دادن بهش ندارین. حتما میبایستی این رو به صاحب حق برسه، حالا خودش در حیات باشه، به هر نوی. لازم نیست که حالا حتی بفهمه که این شما آوردید. شما اگر بدونید افرادایی هستن که میتونن این مال رو به هر حال به حسابش واریز کنن به عنوان مثال و میپذیره، خب مانعی داره که از طریق اون فرد شما کار کنه. المهم این مال از مال شما، چیزی که گفته شد خدمتتون عرض شد، از مال شما جدا شده و به صاحبش چیه رسیده. در اینجاست که خب امیدوارم که اینجا دیگه توبه اون فرد انشاءالله پذیرفته بشه و گناهش برداشته بشه، خطایی که صورت گرفته. حالا چقدر ایشون به هر حال از این مال استفاده بردن و نبردن، این گناه حساب این دیگه برمیگرده به خدا. اگر حقا ایشون برگشتن به خداوند عزوجل و توبه کردن، امیدوارم که این توبهش چیه پذیرفته بشه و این توبهش قبول بشه و ان شاء الله که بله. یک سال دیگری حالا شاید کوتاست که اگر از جنین کسی بخواد صدقه بده تا اینکه شفاعت خواش باشه، آیا این درست هست یا نه؟ صحیح هست. میگه که حالا پدر و مادری فرزندشون در کوچگی فوت کرده، حالا میخوان به جاش صدقه بدن تا اینکه شفاعت خواهشون بده. ببینید در یک حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید والذی نفسی بیده ان السقط لا يجر امه بسرره الى الجنه اذا احتسبته، او كما قال صلی الله علیه و سلم. میگه که جنینی که سقط کرده، یعنی کسی که بچه‌ای که هنوز به دنیا نیومده به هر حال از مادر سقط بشه، این بچه میگه که به هر حال همون بند نافشو میکشه، مادرشو میگیره در آخرت که چیکار کنه؟ او رو ببره جنت. یعنی بخواد شفاعت مادرشو بکنه. این وجود داره. اگر که طبعا مادر به خداوند توکل کنه و اعتماد کنه و از خدا بخواد که به هر حال این براش بنویسین اجر و ثوابش، طبعا خداوند میپذیره و این وجود داره. این حدیث هست اولا. ثانیا رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که در یک حدیثی که رفع القلم عن ثلاثه، که از 3 کس قلم برداشته شده. خب حالا دیوانه و شخص خواب تا بیدار بشه، دیوانه تا اینکه عاقل بشه، و همچنین بچه تا اینکه چیه به حد بلوغ برسه.
بچه پس کسانی که در سن کودکی فوت کنن یعنی گناهی ندارن، درسته؟ پاک هستن، اینا اهل جنت هستند، درسته؟ پس ببینید صدقه دادن به این نیت که کسی فکر کنه میخواد بچهش اون رو شفاعت کنه، یعنی اگر صدقه نده اون شفاعت نمیکنه، این فکر اشتباهه و این غلطه، چنون چیزی نیست. اما اینکه ببینیم حالا این خیرات بهش میرسه و اون درجهش رو بالاتر میکنه، درجهش رو افضلتر میکنه، خب این علما گفتن اما نیازی نیست داخل، درسته؟ معذرت میخوام. به هر حال این صدقه میبایسته برای کسی بشه که بهتر بتونه ازش فایده ببره، بیشتر مفید واقع بشه براش، درسته؟ یعنی برای خودت، برای پدر و مادرت، برای خویشاوندان و بستگانت، اون کسانی که در حد تکلیف هستن و این اثر داره براشون، درسته؟ چه بسا به هر حال میزان مساوی باشه، برابر هم باشه گناه ثواب، که این صدقه شما باعث چیه؟ به هر حال نجات ایشون بشه و اون رو سبب دخول جنتشون باشه. اما فرزندی که حالا بدون گناه هست و این قلم رفع قلم هست و این که خودش اهل جنت هست، به عنوان مثال حالا شما بخواید صدقه بهش بدین، این عمل اضافی است که صداوار نیست ما خودمون مشغول کسی اونو کنیم. ببینید در همین باب مثلا افرادی هستن میگه که من میخوام حالا پول بدم فلان رو بره حجش انجام بده، خب ایشون ندارن، حج براش چیه نوشته نشده تا به حال، زیرا استطاعت نداره، ساقط شده ازش، درسته؟ حالا چه لزومی داره که شما با این کاریتون بخواید حالا حج برای اون به هر حال واجب کنید، در صورتی که اون فردی که بیمار هست، اون فردی که مصاریف علاج خودش نداره، اگر شما همین پول رو به هر حال به اون بیمار بدین، این خیلی افضلتر و بهتره، درسته؟ واقعا شما رو یک انسان رو نجات دادین، این سزاوار هست و این مطلوبه در اصل. حالا این مسئله همینجاست که شما فرزندی که الان حالا کوچیک بوده و نیاز به این نداره، پس لازم نیست که شما براش حالا صدقه، نمیخوام که شما را منع کنم از صدقه دادن، نه، این که صدقه در جای خودش باید به هر حال داده بشه. شما این صدقه رو بدین اما نیتش برای شخص خودتون باشه، برای مستقبل خودت، برای خانمتون، برای حالا پدر و مادر و آبا و اجدادت، درسته؟ همین ها اهل خودتون، اهل دین، اموات مسلمین اصلا نیت کن و مطمئن باش که از اجر و ثواب اون کسی که شما نیتش کردین کم نخواهد شد، از اجر و ثواب خودتون کم نخواهد شد. ظاهرا ما برنامه به پایان رسیده و تا برنامه بعدی انشاءالله که در خدمت و با سوالات جدیده. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب اليك و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.